تا حالا به این فکر کردی که چطور از چند اتم و مولکول ساده حیات شکل گرفت و بعدش تبدیل شد به موجوداتی مثل ما؟ داستان تکامل چجوری شروع شد و این مولکول ها چطور به موجودات زنده‌ای تبدیل شدن که امروز میشناسیم؟ این داستان پر از رمز و رازه، ولی امروز میخوایم بریم سراغش. من علی و اینجا کانال داستان‌های جهانه، جایی که رازهای جهان از باستان تا الان رو میشنوید. همانطور که متوجه شدید این ویدیو میخواد یه سفر عجیب و حیرت انگیز رو شروع کنه. پس همراه من باشین تا ببینیم این تکامل چجوری ما رو به وجود آورده. همه چیز با چند اتم ساده شروع شد. اتم هایی که تو فضا شناور بودن و با هم ترکیب شدن تا اولین مولکول ها رو به وجود بیارن. ولی سوال اینجاست که چطور از این مولکول های ساده حیات به وجود آمد و چجوری این حیات شروع کرد به تکامل و تغییر کردن. این سوالات همیشه دانشمندان رو درگیر خودش کرده و امروز میخوایم به این سوالات جواب بدیم. خب بذار از اینجا شروع کنیم که اتم ها چطور با هم ترکیب شدن و اولین مولکول ها رو ساختن. اتم ها مثل آجرهایی هستند که همه چیز تو دنیا از اونا ساخته شده. وقتی اتم ها با هم ترکیب میشن، مولکول ها رو به وجود میارن. مثلا مولکول آب که از 2 اتم هیدروژن و 1 اتم اکسیژن ساخته میشه. این مولکول های ساده تو محیط های خاصی مثل آب های اولیه زمین جمع و کم کم به ساختارهای پیچیده تری تبدیل شدن. اول بار مولکول های ساده مثل آمونیاک، متان و دی اکسید کربن تو اقیانوس های اولیه زمین وجود داشتن. ولی همانطور که میبینید اونا هنوز زنده نبودن. این مولکول ها توی محیط خاص و با ترکیب نور خورشید و انرژی گرمایی زمین شروع کردن به ترکیب شدن و مولکول های عالی مثل اسیدهای آمینه و قندها رو ساختن. اینها سنگ بنای حیات بودن. یکی از این ساختارهای پیچیده مولکول‌هایی مثل پروتئین‌ها و اسیدهای نوکلئیک هستند که نقشی کلیدی تو شکلگیری اولین موجودات زنده داشتند. ولی حالا سوال اینه که این مولکول‌ها چجوری زنده شدند؟ یکی از مشهورترین نظریه‌ها درباره پیدایش حیات نظریه سوپ اولیه است که ما هم قبلا در کانال داستان‌های جهان راجع بهش ویدیو ساختیم. پیشنهاد میکنم این ویدیو رو حتما ببینین. بر اساس این نظریه میلیون‌ها سال پیش اقیانوس‌های زمین پر از مواد شیمیایی مختلفی بودند که از ترکیب اونا اولین مولکول‌های عالی به وجود اومدن. تو این شرایط این مولکول‌ها شروع کردن به ترکیب شدن و به مرور زمان ساختارهای پیچیده تری مثل DNA و RNA تشکیل دادن. DNA و RNA مولکول‌هایی هستند که اطلاعات ژنتیکی رو ذخیره و انتقال میدن. RNA که شاید اولین مولکول زنده بوده میتونست خودش رو تکثیر کنه و همین ویژگی باعث شد که اولین گام به سمت زندگی برداشته بشه. اما اینجا باید یه لحظه صبر کنیم و به این فکر کنیم که چقدر این فرایند پیچیده بوده. همونطور که میبینید این مولکول‌های ساده با یه سری واکنش‌های شیمیایی به مولکول‌هایی تبدیل شدن که میتونستن تکثیر بشن و این خیلی مهم بود چون پایه و اساس حیات رو تشکیل دادن. ولی مولکول‌ها هنوز زنده نبودن. باید یه مرحله دیگه هم طی میشد. این مولکول‌های RNA و DNA توی پوسته چربی محصور شدن و اولین سلول‌ها یا پروتوسل‌ها رو به وجود آوردن. این سلول‌ها خیلی ساده بودن و فقط یه پوسته چربی داشتن که مولکول‌های RNA و پروتئین‌ها داخلش قرار گرفته بودن. وقتی DNA و RNA تو این سلول‌های ابتدایی قرار گرفتن،
اولین سلول‌های زنده به وجود آمدند. این سلول‌ها میتونستن مواد غذایی رو جذب کنن، تکثیر بشن و انرژی بسازن. اینجا بود که تکامل شروع شد. سلول‌هایی که بهتر میتونستن تو محیطشون زنده بمونن بیشتر تکثیر میشدن و نسل‌های بعدیشون هم بهتر با محیط سازگار میشدن. به این فرایند انتخاب طبیعی یا نچرال سلکشن میگن. به مرور زمان این سلول‌های ساده شروع کردن به پیچیده تر شدن و بعضی از اونا یاد گرفتن که چطور از نور خورشید برای تولید انرژی استفاده کنند. این موجودات اولین فتوسنتزی ها بودند. فتوسنتز یه فرایند شیمیاییه که توش سلول ها از نور خورشید انرژی میگیرن و اونو تبدیل به مواد غذایی میکنن. اینجا بود که اولین قدم های بزرگ توی تکامل برداشته شد. از اینجا به بعد تکامل به یه فرایند طولانی مدت و پیچیده تبدیل شد. موجودات زنده‌ای که توانایی‌های بیشتری داشتن بیشتر زنده می‌موندن و نسل‌های بعدیشون هم همون ویژگی‌ها رو به ارث می‌بردن. به مرور زمان این فرایند باعث به وجود اومدن تنوع زیادی از موجودات زنده شد. از باکتری‌ها و تک‌سلولی‌ها گرفته تا گیاهان، حیوانات و در نهایت انسان‌ها. یکی از نکات جالب تو فرگشت اینه که این فرایند هیچ هدفی نداره. یعنی موجودات زنده خودشون رو تغییر نمیدن تا به یه چیزی برسن، بلکه این انتخاب طبیعی و محیطی که مشخص میکنه کدوم ویژگی ها تو نسل‌های بعدی باقی میمونن و کدوم ها حذف میشن. برای مثال در دوران اولیه حیات موجوداتی که توانایی استفاده بهتر از منابع انرژی داشتن موفق تر بودن و نسل‌های بعدی اونها هم بیشتر رشد کردن. این فرایند به مرور زمان باعث گردید که موجودات پیچیده تری مثل گیاهان و حیوانات به وجود بیان. همین تکامل بود که باعث شد چشم‌ها، بالها، مغز و حتی تفکر و احساسات در موجودات زنده تکامل پیدا کنه. اما اینجا باید به چند نظریه عجیب و غریب هم اشاره کنیم که به نوعی با پیدایش حیات و فرگشت مرتبطن. یکی از این نظریه ها پانسپرمیاسته که میگه ممکنه حیات از فضا به زمین اومده باشه. بر اساس این نظریه مولکول‌های اولیه حیات یا حتی میکروب‌های ریز ممکنه از طریق شهاب سنگ‌ها یا دنباله‌دارها به زمین منتقل شده باشند. هرچند این نظریه هنوز به طور قطعی ثابت نشده، ولی به هر حال خیلی از دانشمندان معتقدند که این احتمال وجود داره. یه نظریه دیگه هم که خیلی جالب و عجیبه اینه که شاید حیات تو شرایطی خیلی خاص مثل اطراف چشمه‌های آب گرم زیر دریاهای عمیق یا حتی تو محیط‌های بسیار اسیدی و سمی به وجود اومده باشه. دانشمندان تو این مناطق موجودات زنده‌ای رو پیدا کردن که تو شرایطی زندگی می‌کنن که فکرش رو هم نمیشه کرد. این موجودات که به اکسرموفیل ها معروفن ثابت کردن که حیات میتونه تو شرایطی به وجود بیاد که ما حتی تصورش رو هم نمی کردیم. حالا که به اینجا رسیدیم باید به تکامل انسان ها هم بپردازیم. همانطور که میبینید این تکامل به مرور زمان موجودات پیچیده تری مثل انسان ها رو به وجود آورد. انسان ها که از اجداد مشترکی با میمون ها تکامل پیدا کردند، توانایی های خاصی مثل استفاده از ابزار، زبان و تفکر پیچیده رو به دست آوردن. این ویژگی ها به انسان ها اجازه داد که به مرور زمان تمدن های پیچیده‌ای بسازند و تو تمام دنیا پراکنده بشن. جالب اینجاست
که انسان‌ها تنها گونه‌ای نیستند که این توانایی‌ها رو دارن. خیلی از حیوانات هم نشون دادن که میتونن از ابزار استفاده ببرن یا به روش‌های پیچیده‌ای فکر کنن. ولی همانطور که میبینید چیزی که انسان‌ها رو از بقیه متمایز میکنه توانایی ایجاد و انتقال فرهنگ‌ها و دانشه. فرگشت انسان‌ها هنوز هم ادامه داره و محیط و شرایط زندگی ما همچنان ما رو تغییر میده. هرچند این تغییرات ممکنه خیلی آهسته باشه، ولی فرگشت یه فرایند پایان ناپذیره. مثلا امروز انسان‌ها بیشتر از گذشته با تکنولوژی سر و کار دارن و این ممکنه باعث تغییراتی در آینده بشه که هنوز نمیتونیم دقیق پیش بینی کنیم. در نهایت همانطور که میبینین فرگشت یه فرایند پیچیده و شگفت‌انگیزه که از مولکول‌های ساده شروع شد و به موجودات پیچیده‌ای مثل ما رسید. داستان زنده شدن مولکول‌ها و تکامل و فرگشت باعث به وجود اومدن این همه تنوع زیستی شد که واقعاً یکی از جذابترین و رازآلودترین موضوعاتیه که علم هنوز درگیرشه. فرگشت نه تنها حیات رو به وجود آورد، بلکه همچنان داره شکل و شمایل حیات روی زمین رو تغییر میده.